هرچی او از مال دنیا داشت داد. خطه بلخ و بخارا داشت داد. سنتی والا و دیوان داشت داد. تختی سامان داشت داد. دشمن دانشگدایش دانشی سینا گرفت. دشمنی بی سنتش دیوان مولانا گرفت. دشمنی صورت پرستش صورتی بهزاد بود. دشمنی بی خانهش در خانه او جا گرفت. داد او از دست گرزی رستم و سهراب را. بربرانی ناتوانی را توانا کرد او. نام خود را همچو گوری رودکی از یاد بود. قاتلان خویش را مشهور دنیا کرد. قامتی کوتاه منقید از منار کله‌ای اهل خراسان شد بلند. پستی صحرای قیفچاق از بلندی بدخشان شد بلند. از وطن تا بر کفن هر بود و نابودش کی بود. بر کفن طلب و وطن طلبنده ها بخشید و داد. از وطن تا بر کفن خود را ادا کرد. دشمنی درویش خود را شاه و دارا کرد و خود درویش شد. در میان تنگ چشمانی که چشمی تنگشان را هیچ گنجی پر نمی کرد. 7 خانه رستمش را بر هدر گسترد. 7 گنج قیمتی افراسیابش را بر هدر ریخت. 7 ملکش را فدا کرد. لیک لفظی مادریش همچون نامی مادرش در زبان و در دهانش ماند. هر سخن با شیر مادر سخت شد. در استخوانش ماند. خود به خود در گوشه خاک دیار از جدایی از غریبی او گریست و گریه ها بر آبشاران یاد داد. لفظی کوهستانی بر باد و باران یاد داد. رودها را رودکی دان کرد او. بادها را عنبری خوان کرد او. عاقبت از 7 اقلیم زیر پایش 1 قدم ماند. 1 قدم از ملک جمع ماند. لیک در دستش قلم ماند. با قلم در هر قدم ماند. مغزی کوهستان در آمد بلکه گورستان در آمد. ترک دنیا کرد و ترک شاعری نی. ترک این پیغمبری نی. غارها را مکتب شعر و غزل کرد. در زبان مادری سیر و عمل کرد. جلد دیوان غزل را جلد دیوان ازل کرد. تا کنون از تابغاره از مغاکه از مغاره از مزار و گوشه ویرانه میتوان دریافت تومار بیاض دفتر از شاعر گمنام. روزی نوآبادیش تاجیک زبان آباد کرد. در زبانش دولت
دولتی بی دولتی بنیاد کرد، دولتی از حرف وزنی، دولتی از شعر رنگین، از چنان شعری که هر یک مصرعش جویه از خون سربازان اوست، تاره نور از آتش‌های زرتشتان اوست. گویا چون صید مجروح او جراحت‌های خود را گشته و برگشته لیسی با زبان خود دوا کرد. در سرایش تاجیک از بخت نگون گرچه با گبر و مسلمان هم سرا بود، هم رسول و هم خدا بود، در زبان اما جدا بود. از سری 100 منبر افتادند ناظرهای او تا نفتند از زبان خویشتن، در سری 100 دار جان دادند شاعرهای او تا نفتند بر زمین قدر سخن، تا نفتند بر زمین قدر سخن. آج گم کرد و زبان را گم نکرد، تاج گم کرد و زبان را گم نکرد، تخت گم کرد و زبان را گم نکرد، رخت گم کرد و زبان را گم نکرد، بخت گم کرد و زبان را گم نکرد. در حد و سرحد شناسی جهان، سرحد تاجیک زبان تاجیک است. تا زبان دارد وطندار است او، تا زبان دار است بسیار است او، بی شمار است، بی حساب است، بی حد است. Thank you.